تجربه دولتداری ملت و خلقیت‌های عالم ثابت نموده است که هستی هر یک کشور و جامعه و رشد آزادانه هر یک فرد آن به قوه‌های مسلح پراقتدار خود وجود داشته نمی‌تواند، چون که این قوه تأمین کننده امنیت کشور بوده، آرامی و آسایشتگی مردم و ثبات هر یک دولت را تأمین می‌نماید. با طفیل پاش خوردن اتحاد شوروی، کشورهای نوتأسیس علل خصوص دولت‌های مستقل آسیای مرکزی در شرایط آرام سیاسی و در زمینه بنا و انشاءات اهمیت غربی داشته قوه‌های مسلح خویش را بنیاد کردند و از ارتش پرقدرت شوروی تکنیک‌های مختلف جنگی و سلاح و مهمات گوناگون نظامی را به میراث گرفتند. ولی متاسفانه وضع دشوار حربی سیاسی آن سالها امکان نداد که تاجیکستان از میراث ارتش اتحاد شوروی برخوردار گردد، زیرا کشوری ما را وضع پیچیده حربی سیاسی یا خود مناقشه های داخلی فراگیر بود و ارتش ملی ما در شرایط بسیار مرکب نزاع داخلی در جای خالی و از صفر بنیاد کرده شد. من خود با دست خود قوه‌های مسلح مملکت را تأسیس دادم. شاهد بودم که چگونه افسران و سربازان شجاع وطن که نه آنقدر مکتب و درس متانت گذاشته بودند، صادقانه برای امروز مای شما آینده دولت و ملت تاجیک جانثاری کردند. همین طریق 18 دکبر سال 1992 از جانب رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان قرار درباره تأسیس قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان به امضا رسیده، آن در زمینه فرانت خلقی تأسیس داده شد. با وجود شرایط بسیار دشوار، سال 1993 بار اول در میدان دوستی پایتخت گذشت نظامی قسم و واحدهای نوتأسیسی ارتش ملی دایر گردید که از آن روز سنه 23 فوریه رسما روز تأسیس یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان اعلان کرده شد. هر سال عامل اساسی جشن گرفتن سنه 23 فوریه همچون روز تأسیس یابی قوه‌های مسلح مملکت این مربوط به تشکیل و برگزاری نخستین پرد حربی در تاجیکستانی صاحب استقلال محسوب می‌یابد. البته بنیاد و تحکیم و تقویت بخشیدن و به یک نیروی پرقدرت تبدیل دادن ارتش ملی برای تاجیکستان تازه استقلال که در مرحله گذریش قرار داشت و از یک ساخت دولتداری به کشوری صاحب اختیار و دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی و یگانه تبدیل می‌یافت، در آن سالها کار آسان نبود، چون که تاجیکستان نوبنیاد اولاً برای تأسیس ارتش ملی خود یگان زمینه مادی و تکنیکی نداشت. به زمین وابسته به وضع پیچیده حربی سیاسی و نزاع‌های داخلی، کشوری ما به بحران وزنین اجتماعی اقتصادی گرفتار بود. نابسته از وضعیت نهایت دشوار و بسیار حساس برای تاجیکستان تازه استقلال، در آن سالها پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان از تمام شرایط و امکانیت‌های موجوده استفاده برده، جهت مستحکم نمودن قابلیت مدافعی کشور، بلند برداشتن سطح آماده باشی جنگی، بهداشت شرایط‌های خدمتی و معیشی، زمینه‌های مادی تکنیکی و بهر باز هم خوبتر و بهتر نمودن وضع اجتماعی خدمتچیان حربی، تدبیرهای مهم و سری وقتی را راه اندازی می نمودند. در دوام این سالها با دستگیری و اقدام و تشبس‌های نجیب سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح،
پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ارتش جوان تاجیکستان دوره‌های تشکل و فعال نمودن مقامات حربی، بنیاد نوع قشون‌ها، قسم‌های نظامی، مرحله‌های رشد و کمال ارتش، بلند برداشتن آماده باشی جنگی، تطبیق و استفاده تجربه‌های پیشقدم در آموزش مقامات اداری حربی و در راه پرزور و مستحکم نمودن اقتدار مدافعی مملکت قدم‌های استوار گذاشت و در سمت حمایه مرز و بوم تاجیکستان عزیز به یک نیروی بزرگ و قدرتمند تبدیل یافت. در دوران صاحب استقلالی مملکت در دایره اصلاحات و از نوسازی قوه‌های مسلح نوگانی‌های زیاد و نظررس وارد کرده شدند، خصوصاً در ساختار ترکیبی دستگاه مرکزی وزارت مدافعه، ستاد گنرالی قوه‌های مسلح، نوع قشون‌ها، قسم و واحدهای نظامی، مؤسسه‌های تعلیمی حربی عالی و میانه تابع این نهاد قدرتی و دیگر اداره‌های نظامی تغییرات‌های کلی به عمل آمدند و از همه مهم این بنیاد نوع قشون‌ها می باشد که با آماده باشی بلند جنگی اقتدار مدافعی مملکتمان را مستحکم نگاه می دارند. پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نسبت به فرزندان صادق این وطن که از روزهای نخستین صاحب استقلالی کشور در بنیاد ارتش ملی سهم گذاشته و تا آخرین نفس به خلق و دولت صافدلانه خدمت نمودند، دائما اظهار قدردانی می نمایند و در برآمدهایشان پیوسته تاکید می کنند که دولت و حکومت و مردم شریف تاجیکستان فداکاری و جانبازی های افسران و سربازان شجاع وطن را هرگز فراموش نمی کنند و خاطره نیک جوان مردانی را که برای برقرار نمودن ساخت انسانی، پایداری صلح و ثبات، حمایه مرز و بوم وطن و حفظ زندگی آرام و آسایشته ساکنان مملکت جان خود را نثار کردند، همیشه پاس می دارند. نگاه میکنم و روزهای سالهای 90 به یادم می آید و هزارها مراتبه دست به گریبان میگیرم و شکر میکنم که به این روزهای خوشبختی ما شما را رسانید و به این روز رسیدن هزارها هزار نفر الان مثل ما شما جوان مردان، خدمتچان قوه های مسلح مملکت، کارمندان حفظ حقوق مملکت جانثاری کردند که خلق تاجیک به این روزهای سعید رسیدند. ما خدمت آنها را هیچگاه باید فراموش نسازیم. به تدریج در دوران استقلال دولتی در هیئت ارتش ملی 3 نوع قوه‌های مسلح، قوه‌های حربی هوایی و مدافعه ضد هوایی، قشون‌های خشکیگرد، قشون‌های زودعمل و قسم و واحدهای علاهیده نظامی تشکیل کرده شدند. قوه‌های حربی هوایی یکی از نخستین نیروی مسلح تاجیکستان به شمار رفته، آن همسال و هم قدم ارتش ملی می باشد. قشون‌های مدافع ضد هوایی باشد. سال 1994 یعنی بعد از 1 سال تأسیس یابی قوه‌های حربی هوایی تشکیل یافته، آن تا سال 2005 در هیئت ارتش ملی مستقلانه عمل می کرد. وظیفه اساسی قشون‌های مدافع ضد هوایی جمهوری این تأمین امنیت سرحدات فضایی کشور و مرزهای جنوبی اتحاد دولت‌های مستقل را در بر می‌گیرد. از سابق اتحاد شوروی
برای تشکیل این دو نوع قشون بجز تکنیکی ولنگاری کارناشایم چیزی باقی نمانده بود. با دستگیری سرفرمانده عالی قواهای مسلح ژنرال ارتش محترم امامعلی رحمان در یک مدت کوتاه چی در آماده سازی کادرهای صاحب اختصاص و چی در برقرارسازی قدرت جنگی قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی کارهای زیادی به سامان رسانیده شدند. علاوه بر این در نتیجه وارد نمودن اصلاحات حربی و با نظر داشتی هدف و وظیفه های یگانه سال 2005 قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی متحد گردانیده شده به یک نوع قشون تبدیل داده شدند. عین زمان هواپیما و چرخبال‌های جنگی و نقلیاتی قواهای حربی هوایی و موشک‌های معاصر مدافع ضد هوایی ارتش ملی با آمادگی بلند جنگی از زمین فضای جمهوری را نظارت و از فضا سرحدات زمینی کشور را محافظت می‌کنند. قشون‌های خشکیگرد قواهای مسلح ماه ایون سال 1997 تأسیس یافته. آن همچون ریاست مسئولیت اداره نمودن دیویزیاها، پالک و بریگادها و رات و بتالون‌های علاهیده نظامی این نوع قشون را بر عهده دارد. اکثر قسم‌های نظامی قشون‌های خشکیگرد اساساً سال 1993 تشکیل یافته در تابعیت سرداران گرنیزان‌های حربی عمل می‌نمودند. به تدریج تمام نیروهای علاقمند به فعالیت این نوع قشون از جمله هیئت شخصی جزو تام‌های پیاده نظام، سواره تیرانداز، بتالون و پالکا و بریگادهای تانکی و ارتلری به هیئت ریاست قشون‌های خشکیگرد شامل کرده شدند. قشون‌های خشکیگرد از سیرشمارترین نوع قواهای مسلح محسوب یافته 70% شماره عمومی ارتش ملی تاجیکستان را تشکیل می‌دهند. این نیروی بزرگ ارتش ملی با آماده باشی دائمی جنگی در حمایه مرز و بوم کشور و در سمت بلند برداشتن اقتدار مدافعی مملکت نقش کلان می‌بازند. قشون‌های زودعمل از جوانترین نوع قواهای مسلح کشور محسوب یافته. آن ماه سپتامبر سال 2003 در دایره نوسازی و به زیاد نمودن شماره عمومی ارتش ملی، یعنی از حساب قسم‌های نظامی که از سال 1993 تا سالهای 2003 در علاهیدگی فعالیت می‌کردند بنیاد کرده شده است. به هیئت قشون‌های زودعمل بریگاد حمله‌آور دیسنتی ضربوی، بتالون صلح‌جویانه، تیراندازان کوهی، قسم‌های نظامی تعینات مخصوص و یک قطار جزء تام‌های فوری شامل می‌باشند. قشون‌های زودعمل در هیئت سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی یک قطار عهده‌داری‌های بین‌المللی را دارا بوده در دایره همکاری‌های حربی دو جانبه و بسیار جانبه و در هماهنگی با نیروهای سازمان‌های با نفوذ جامعه جهانی پیوسته مشق‌های مشترک نظامی را دایم می‌نمایند. اکثر قسم‌های نظامی قشون‌های زودعمل از جمله نیروهای احتیاطی سرفرمانده عالی قواهای مسلح ژنرال ارتش امامعلی رحمان محسوب یافته، هیئت شخصی آن از روی برنامه تقویت داده شده
آمادگی جنگی به تعلیم و تربیه فرا گرفته می شوند. بغیر از 3 نوع قشون ارتش ملی همزمان در تابعیت وزارت مدافع و ستاد گنرالی قوه‌های مسلح قسم و واحدهای علاهیده نظامی و مؤسسه‌های عالی تعلیمی حربی نیز فعالیت می‌نمایند، از جمله پالک تأمیناتی و اداره کنی، پالک مهندسی سپیاری، بتالیون ساختمانی، گاسپیتال‌های حربی، قسم‌های نظامی تأمیناتی، لیتسه و دانشکده حربی، کافدره‌های حربی نزد دانشگاه و دانشکده‌ها و دیگر اداره‌های نظامی می‌باشند که اکثر آنها از سالهای اولی تأسیس یابی ارتش ملی مملکت تشکیل یافته وابسته به هدف و وظیفه‌های تعیینات و خصوصیت تأسیسشان عهده‌داری‌های مخصوصاً مهم جنگی را اجرا می‌کنند. تحولات و حادثاتی که وقتهای آخر در دنیا به عمل آمده ایستادند ما را هشدار می‌دهند که جهتی به طلبات روز مطابق گردانیدن سطح آماده باشی جنگی قوه‌های مسلح من بد نیست تدبیرهای ضروری اندیشیم و اقتدار مدافعی مملکت را باز هم بلند برداریم. حکومت جمهوری تاجیکستان بهر مستحکم نمودن قابلیت مدافعی کشور، بلند برداشتن سطح آماده باشی جنگی، بهتر گردانیدن شرایط مادی و تکنیکی و باز هم خوبتر نمودن وضع اجتماعی خدمتچیان حربی غمخواری پیوسته ظاهر می نمایند. قدم های نخستین در راه بلند برداشتن آماده باشی جنگی قوه های مسلح هنوز از روزهای اولی تأسیس یابی ارتش ملی با تشکیل و راه اندازی نمودن مشق‌های وسیع نظامی در حدود کشور محسوب می‌یابد که آن از بالاروی سطح کسبی هیئت شخصی قسم و واحدهای حربی گواهی می‌دهند. این است که هیئت‌های راهبری و فرماندهی وزارت مدافع، نوع قشون‌ها، قسم و واحدهای علاهیده نظامی و دیگر اداره‌های حربی فعالیت صحوی خود را همه ساله در اساس نقشه مدافع تاجیکستان و نقشه یگانه تیاری جنگی در قوه‌های مسلح راه اندازی می‌نمایند. در اساس نقشه تحریزی گردیده وابسته به سمت‌های فعالیت صحوی تمام چاره‌بینی‌های نظامیان کشور در دوام سال و ضمن دوره‌های آموزشی به طور نظریوی و عملی مرحله به مرحله تشکیل و براه مانده می‌شوند. برای پیشگیری و بلند برداشتن آماده باشی جنگی بر ضد همه گونه تهدید و خطرهای احتمالی و واقعی، تمام رویدادهای عالم و عملهای تروریستی و افراطگرایی که در بعضی از کشورهای منطقه و جهان به وقوع می‌پیوندند از جانب هیئت‌های راهبری و فرماندهی قوه‌های مسلح و خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون ارتش ملی مورد تحلیل و آموزشی همه‌جانبه قرار داده می‌شوند و بهر ایستادگری نمودن و مقاومت نشان دادن بر ضد پدیده‌های نامطلوب عصر، خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح در هماهنگی زیج با دیگر ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور تدبیرهای سریوقتی و امنیتی را در این سمت راه اندازی می‌نمایند. در این زمینه خدمتچیان حربی دستگاه مرکزی وزارت مدافع، ستاد گنرالی قوه‌های مسلح، مسئولین نوع قشون‌ها و دیگر ساختارهای زیرتابع این نهاد قدرتی وابسته به سمت‌های فعالیت صحوی، جمع آمد و مشغولیت‌های تعلیمی، رزمایش‌های نظامی و دیگر چاره‌بینی‌های حربی را به نقشه گرفته تمام شاخه‌های وزارت مدافع را بهر تطبیق عملی آن جلب می‌نمایند. تدبیرهای مهم در این سمت پیش از همه به تقویت بخشیدن هماهنگی وزارت مدافع با ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور، تحکیم و گسترش دادن همکاری‌ها
با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها، وزارت و اداره‌ها و اهل جامعه را در بر می‌گیرد. با مقصدی سری وقت دایر نمودن جمع آمد و مشغولیت‌های تعلیمی، برآمدهای صحرایی، رزمایش‌های مشترک وسیع حربی و دیگر چاره‌بینی‌های نظامی در حدود تمام گارنیزون‌های جمهوری، مرکزهای تعلیمی و مشگاه‌های مکمل و مجهز نظامی بنیاد کرده شدند. در این مدت در حدود گارنیزون سوخت، مشگاه‌های نظامی چارقدران و نورافشان، در حدود گارنیزون ختلان باشد مشگاه و مرکزهای تعلیمی تاج محل، فخرآباد، حرب میدان و حامیان و سنبله، در ولایت مختار کوهستان بدخشان مشگاه‌های حربی تم، جلاندی، شدخرف و برای مشق و رزمایش‌های وسیع نظامی قسم و واحدهای نوع کشون‌ها باشد در حدود ناحیه‌های لخش، رشت و منطقه رامت شهر وحدت نیز مشگاه‌های معاصر حربی با تشکیل زمینه‌های خوب مادی تکنیکی بنیاد و مورد بهره برداری قرار گرفتند. تشکیل مشگاه و مرکزهای تعلیمی و فراهم آوردن تمام شرایط حاضر زمان حربی در آنها امکانیت می‌دهد که نه تنها جزء تام‌های وزارت مدافع بلکه دیگر ساختارهای قدرتی مملکت و مقامات حفظ حقوق کشور نیز از آن ثمرناک استفاده برند. در برابر دیگر چاره‌بینی‌های نقشوی، سنجش تکنیک‌های وزنین زره‌پوش جنگی و دیگر سلاح و مهمات حربی را مورد آموزش قرار دهند. در جامعه معاصر وابسته به پیشرفت تکنولوژی نوین، بهر اداره نمودن نیروها در زمان آسایشته و حالت جنگ در تابعیت وزارت مدافع، مرکز اداره کنی قواهای مسلح عمل می کند که هنگام تهدید همه گونه خطر به دولت، نقطه اساسی اداره کنی جنگی سرفرمانده عالی قواهای مسلح به حساب می رود و آن با مرکزهای مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌های سوخت و ختلان، منطقه رشت و دیگر ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق مملکت پیوست می باشد. بغیر از این، نقطه‌های سیار نیز عمل می نمایند که هنگام سرزدن مقاومت مسلحانه چنین نقطه‌های سیار به منطقه‌های تعیین شده فوراً انتقال یافته رفت عملیات جنگی را تحت نظارت می گیرند و آن را اداره می نمایند. سال 2021 برای جمهوری تاجیکستان و ارتش ملی آن در سمت بلند برداشتن اقتدار مدافعی کشور سال خاطرمان و پر از نوگانی‌ها ارزیابی می شود. در این زمینه اشتراک نظامیان کشور در پرادهای حربی بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی، جشن ارتش ملی و چندین چاره‌بینی‌های سطح جمهوریوی می باشند که با مسئولیتی بلند از وطن و وطنداری تشکیل و برگزار کرده شدند. مورد به ذکر است که در تاریخ استقلال دولتی بار نخست 22 ایول سال 2021 ساعت 4 صبح با فرمان سرفرمانده عالی قواهای مسلح ژنرال ارتش محترم امامعلی رحمان، تمام هیئت شخصی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، ساختارهای قدرتی، مقامات حفظ حقوق، منطقه‌های مدافعی حدودی و ذخیره‌های سفربری با مقصد سنجش درجه بلند آماده باشی دائمی با بانگ پره خطر جنگی مرز 2021 برداشته شدند. با همین ترتیب طبق اشاره بانگ خطر، هیئت شخصی نیروهای مسلح مملکت و ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور مجهز با سلاح و مهمات آتشفشان، تکنیک‌های وزنین زره‌پوش جنگی، چرخبال‌های حربی و نقلیاتی، هواپیماهای ضربه‌زن و خیرکننده، سیستم مدافع ضد هوایی انتقال یابنده و دیگر واسطه‌های مادی تکنیکی و لوازمات حربی در وقت معین شده پره به درجه بلند آماده باشی گذرانیده شدند و وابسته به هدف و وظیفه‌های تعییناتشان به اجرای عهدهداری‌های جنگی آماده گشتند. علاوه بر این، طبق دستور بانگ خطر، قسمی از قشون‌ها
با فرمان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح از قرارگاه دائمی خود برآورده شده طریق راهپیمایی مرشی به موضع منطقه‌های معین شده مدافعی حرکت نمودند و در دایره فرمایش علاهیده به اجرای وظیفه‌های جنگی آمادگی گرفتند. سنجش آماده باشی جنگی قوه‌های مسلح، ساختارهای قدرتی، مقامات حفظ حقوق، منطقه‌های مدافع حدودی و ذخیره‌های احتیاطی که تحت عنوان مرز 2021 دایر شد، تمام قلمرو شهر و ناحیه‌های جمهوری را در بر گرفت و در این چاره‌بینی مهمی حربی سیاسی در برابر جلب زیاده از 100,000 نفر خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون، بیش از 130,000 نفر قوه‌های احتیاطی یا خود ذخیره‌های سفربری، همزمان 1023 عدد تکنیک‌های زره‌پوش جنگی، 447 واسطه‌های ارتیلری و مینه‌میات، 3167 عدد تکنیک‌های اتومبیلی و مخصوص، 234 واسطه‌های مدافع ضد هوایی، 45 عدد چرخبال و هواپیماهای جنگی و نقلیاتی در سمت‌های عملیاتی و به منطقه‌های اجرای وظیفه‌های جنگی برآورده شدند. بهر هماهنگسازی فعالیت مشترک با ساختارهای همسان کشورهای منطقه و جهان، خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در مبارزه بر ضد تروریسم بین المللی، پیشگیری و پنه‌شوی اکستریمیسم و صیقل دادن مهارت و ملکه جنگی هیئت شخصی چی در حدود تاجیکستان و چی بیرون از آن در دایره سازمان‌های با نفوذ جامعه جهانی هر سال طبق نقشه پیوسته مشق‌های وسیع مشترک حربی دایر نموده در رزمایش‌های مشترک منطقوی و بین المللی نیز اشتراک فعالانه می‌نمایند. ماه اوگوست سال 2021 در دایره همکاری‌های حربی و در اساس سازشنامه‌های قبلاً به تصویب رسیده در مشقگاه نظامی حرب میدان گرنیزان ختلان با جلب خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، فدراسیون روسیه و جمهوری ازبکستان مشق‌های مشترک وسیع نظامی تشکیل و براه مانده شدند. مشق‌های مشترک وسیع نظامی با تشکیل عنصرهای مختلف ضد تروریستی جریان گرفته در آن زیاده از 2500 نفر خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح 3 دولت اشتراک نمودند. همزمان در این رزمایش مشترک حربی 25 عدد چرخبال‌های جنگی و نقلیاتی، هواپیماهای محاربوی و ضربه‌زن، بمب انداز و خیرکننده، 500 عدد تکنیک‌های زره‌پوش جنگی و مخصوص، توپ یا خود واسطه‌های گوناگون ارتیلری، تکنیک‌های اتومبیلی، سلاح و مهمات مختلف حاضر زمان حربی و دیگر لوازمات مخصوص نظامی استفاده شدند. در دایره ریاست جمهوری تاجیکستان در سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی ماه اکتبر سال 2021 در مشقگاه نظامی حرب میدان حدود گرنیزان ختلان نیز با اشتراک هیئت نظامیان قوه‌های مسلح جمهوری‌های ارمنستان، بلاروسیه، قزاقستان و قرقیزستان، تاجیکستان و فدراسیون روسیه مشق‌های مشترک مخصوصی وسیع نظامی تحت عنوان جستجو، اشلان، هماهنگی 2021 و در مشقگاه حربی حامیان منطقه کولا باشد رزمایش بتالیونی تکتیکی دو جانبه تاجیکستان و روسیه برگزار گردیدند که در هر دو مشقگاه 4000 نفر هیئت شخصی شرکت فعالانه نمودند. مورد به ذکر است که در صورت تهدید خطر به امنیت کشورهای اعضای سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی، نیروهای مسلح دولت‌های عضو این سازمان وظیفه دارند که در وقت و ساعتی مقرر گردیده به حدود کشورهای خطرزا فوراً انتقال یابند و با آمادگی بلند جنگی بر ضد همه گونه خوف و خطر مسلحانه سری وقت واکنش نشان دهند.
عموماً تشکیل و برگزار نمودن مشق و تمرین‌های وسیع نظامی و دیگر چاره‌بینی‌های مهمی حربی سیاسی در داخل کشور و هم بیرون از تاجیکستان و با دولت‌های به ما همپیمان امکان داد که در دوام سالهای موجودیت ارتش ملی از حساب افسران و سربازان هزارها نفر متخصصان ساحه‌های گوناگون نظامی از قبیل نشانگیر سنایپرها، تیراندازان سلاح و مهمات مختلف جنگی، پاراشوتیستان، مینه‌جویان، نشانگیر و راننده، اکیپاژ تکنیک‌های وزنین زیرپوش جنگی، هوانوردان حربی و دیگر اختصاص‌هایی که برای قوه‌های مسلح تاجیکستان ضرورن آماده گردیده به حیث نیروهای احتیاطی یا خود چون ذخیره‌های سفربری در کمیسرات‌های حربی به قید گرفته شوند. در هر دور و زمان تقویت بخشیدن سطح آماده باشی جنگی ارتش ملی، بلند برداشتن اقتدار مدافعی مملکت و عموماً پیشرفت فعالیت نظارت هر یک ساحه با کادرهای بالیاقت و متخصصان کاردان و ورزیده رشد و کمال می‌یابد. پیش از همه کادرهای ملی را که حس بلندی ملی و حس بلندی وطن دوستی اراده قوی دارند تربیت کردن امان در کار. به کادرهای بلند اختصاص قوه‌های مسلح مملکت رشد نمی کند، انکشاف نمی یابد، پیش نمی رود. در این روند با دستگیری راهبریت و دولت و حکومت جمهوری در سمت پرگردانی صفهای ارتش ملی با متخصصان ورزیده ساحه نظامی تدبیرهای سودمند و سریع عملی کرده می شوند. امروزها صف ارتش ملی اساساً از حساب ختم کنندگان دانشکده حربی وزارت مدافع و اکادمیا و آموزشگاه‌های عالی حربی دولت‌های به ما دوست و همپیمان با افسران کسبی پرگردانیده می‌شوند. عین حال دانشکده حربی مس با دستگیری به واسطه سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح محترم امامعلی رحمان با بینای انشاءات حاضر زمان تعلیمی، شرایط معاصر درسی و دیگر زمینه‌های مادی و تکنیکی پیشرفته جهازانیده شده به یک پایگاه مکمل و مجهزی آماده کنی افسران آینده تبدیل یافته است. اما سال دانشکده حربی وزارت مدافع را از روی 18 اختصاص نظامی بیش از 250 نفر افسران کسبی ختم می نمایند که تا این دم از حساب این مؤسسه عالی تعلیمی حربی زیاده از 4000 نفر افسران کسبی به هیئت جزء تام‌های وزارت مدافع و دیگر ساختارهای قدرتی کشور شامل گشتند. تحصیل دانشیان در دانشکده حربی به طور رایگان به راه مانده شده، بنا و انشاءات و صنفخانه‌های درسی آن دارای تمام شرایط معاصر تعلیمی می باشد. علاوه بر این در دایره اجرای دستور و سپارش‌های سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح محترم امامعلی رحمان شماره دانشجویان نظامی مرحله به مرحله زیاد کرده شده. در این مؤسسه حربی جلب یتیمان با راه اندازی نمودن امتیازهای گوناگون باز هم افزون گشته است. این است که هر سال 20% کوتاهای قبول داوطلبان بهر تحصیل در دانشکده حربی برای قبول یتیمان کل و بی‌پرستاران پیش بینی گردیده است. علاوه بر این همه ساله افسران و کورسانتان تاجیک به مؤسسه‌های تحصیلات حربی فدراسیون روسیه، جمهوری‌های قزاقستان، ازبکستان، آذربایجان، هندوستان و جمهوری مردمی چین بهر تحصیل، باز آموزی و بلند برداشتن ملکه کسبی فرستاده می شوند. عین حال در مؤسسه‌های تعلیمی حربی کشورهای به ما دوست و همپیمان یعنی اکادمی و آموزشگاه‌های عالی حربی شماره زیادی کورسانتان و شنوندگان تحصیل علمی نظامی می نمایند. تدبیرهای سری وقتی وابسته به تیار نمودن متخصصان در این مکتب‌های عالی امکانیت فراهم آورد که صف نوی قوه‌های مسلح، جزء تام‌های وزارت مدافع و دیگر ساختارهای قدرتی با افسران کسبی پرگردانیده شوند.
در برابر دانشکده حربی اینچنین در تابعیت وزارت مدافعه لیسه حربی نیز عمل می کند که تربیت گیرندگان با آن در سن 15 سالگی شامل می شوند. لیسه حربی دارای تمام شرایط‌های مجهز تعلیمی بوده. آن از بنا انشاءات مهم حربی، صنفخانه‌های تعلیمی، اتاق کاری افسران و استادان، تالارهای کشاد و برهوای فرهنگی و ورزشی، جای خواب برای تعلیم گیرندگان، خانه خدمت معیشی و هم فراغتی، میدانچه‌های گوناگون حربی و ورزشی و غیره عبارت می باشد. آموزش زینه‌های نخستین تعلیمات فنهای گوناگون نظامی در لیسه حربی 2 سال را در بر گرفته. تربیت گیرندگان آن بعد از ختم این مؤسسه میانه تعلیمی برای ادامه تحصیل به دانشکده حربی وزارت مدافعه و آموزشگاه‌های عالی حربی کشورهای خارجی به ما دوست فرستاده می شوند. در پرتو توجه بی‌واسطه پیشوای ملت وابسته به غمخواری ظاهر نمودن به یتیمان و بیپرستاران، عین حال در لیسه مذکور تعداد معینی کورسانتان به تعلیم و تربیه و نگاهبین دائمی فرا گرفته شدند. در روند تیار نمودن متخصصان سطح و زینه‌های گوناگون نظامی سال 2014 در تابعیت وزارت مدافعه مملکت مکتب آماده کنی پرپرشکا تأسیس داده شد که با آن سربازانی که 1.5 سال خدمت نمودند و یا شهروندانی که بعد ادای خدمت عسکری در قید کمیسریات‌های حربی قرار دارند جلب گردیده، بعد ختم کورس‌های 4 ماهه این مکتب آنها نیز در صف قوه‌های مسلح با جای کار دائمی تامین کرده می‌شوند. با همین ترتیب در دوام فعالیت باثمر مکتب پرپرشکی بیش از 1000 نفر ختم کنندگان آن با شهادتنامه تخصصی و با جای کار دائمی تامین کرده شدند. واقعاً سطح آماده باشی جنگی هیئت شخصی قوه‌های مسلح بیشک از معرفت حقوقی و تعلیم و تربیه خوب افسران و سربازان، صیقل دادن دانش‌های سیاسی و نظامی و به احساس بلندی وطن دوستی و صداقتمندی خدمتچیان حربی وابستگی زیاد دارد. این است که در تابعیت تمام نوع قشون‌ها و قسم واحدهای نظامی معاونان فرماندهان و کماندیران عاید به کارهای سیاسی تربیوی عمل می کنند که مسئولین این ساحه در همه گونه وضعیت وظیفه دارند که تعلیم و تربیه حربی سیاسی نظامیان کشور را بلند برداشته، تفکر آنها را به خدمت حربی مطابق نمایند، تربیه وطن پرستی و معرفت حقوقی افسران و سربازان را باز هم تقویت بخشند و از همه مهم روحیه هیئت شخصی را هنگام تیاری به جنگ قوی گردانیده در تمام قسم‌های نظامی انتظام نمونوی را در بین خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون جاری نمایند. بهر عملی نمودن این هدفها مسئولین وابسته کارهای سیاسی تربیوی وزارت مدافعه و ساختارهای زیرتابع آن کنسپسیای کارهای سیاسی تربیوی را در قوه‌های مسلح راهنمای فعالیت روزمره خود نموده در سمت تأمین حالت اخلاقی و روحی هیئت شخصی، ولایت قانون، مستحکم نمودن انتظام حربی، جاری نمودن قانونیت و ترتیبات حقوقی، بلند برداشتن مقام و آبروی و اعتبار قوه‌های مسلح مملکت تدبیرهای مشخص را راه اندازی می نمایند. در برابر آموزش و ازبر نمودن فنهای مختلف نظامی، خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون ارتش ملی اینچنین با مساعدت و در دایره نقشه مسئولین وابسته کارهای سیاسی تربیوی به کارهای سیاسی و جمعیتی، فرهنگی و ورزشی و دیگر چاره‌بینی‌های مهم اجتماعی جلب کرده می‌شوند. به زمین افسران و سربازان جزو تام‌ها امکان دارند که در ساعت‌های مقرر گردیده استراحت و فراغتی به مطالعه روزنامه و مجله‌ها، کتاب و دیگر مجموعه‌های علمی معتادی مشغول گردیده، برنامه‌های رنگین تلویزیونی و فیلم‌های ترغیب کننده وطن دوستی را تماشا نمایند.
برای عملی نمودن چنین کارها در تمام جزء و تامهای وزارت مدافعه مملکت خانه‌های خدمت معیشی، موضع‌های استراحتی، کتابخانه و دیگر تالارهای فرهنگی و فراغتی مهیا گشته است. در دوران صاحب استقلالی کشور، وزارت مدافعه مملکت در برابر رشد و نموی قواهای مسلح همکاری‌های سودمند را با تمام وزارت و کمیته‌ها، ساختار و مقامات دولتی و قدرتی، سابقه‌داران قواهای مسلح، والدان خدمتچیان حربی و دیگر افراد نیکبین جامعه تحکیم بخشیده در این زمینه کارهای زیاد و نظررس را عملی می نمایند. علاوه بر این، برای باز هم مستحکم نمودن رابطه خدمتچیان حربی با اهل جامعه پیوسته در قسم و واحدهای نظامی صحبت و واخوری‌های سربازان با والدان و طالب علمان مکتب‌های میانه، جوانان تاسین دعوتی، مسئولین وزارت و کمیته‌ها، اداره‌های دولتی، اهل زیای مملکت و شاعران و ادیبان معروف کشور دایر گردیده، همچنین دائما محفل و آزمون‌های فرهنگی و مسابقه‌های ورزشی تشکیل و براه مانده می‌شوند. حکومت مملکت با وجود مشکلات سخت و سنگین اقتصادی و مالیوی هنوز از نخستین روزهای تأسیس یابی قوه‌های مسلح به تجدید و از نوسازی اینفراساختار و تأسیس جزء تام‌های مخصوص اعتباری اولین درجه داده، در برابر آماده سازی متخصصان ساحه به تشکیل واحدهای علاهیده و تأمین آنها با تکنیک و مهمات و تجهیزات معاصر شروع نمود. در دوران صاحب استقلالی مملکت در دایره سیاست پیشگرفته راهبریت دولت و حکومت جمهوری در سمت سازندگی و بنیادکاری ها و انجام کارهای ساختمانی برای پیشبرد خدمت روزمره نظامیان و معیشت و فراغت آنها بنا انشاءات اهمیت حربی داشته با تمام شرایط روزمره خدمتی و معیشی و هم تعلیمی و فراغتی مورد بهره برداری قرار گرفتند. محض با دستگیری سرفرمانده عالی قواهای مسلح ژنرال ارتش محترم امامعلی رحمان در حدود تمام گارنیزون‌های جمهوری ساختمان قسم‌های نظامی به نقشه گرفته شده، آن در مدت کوتاه با معیار و طلبات حاضر زمان حربی مورد استفاده هیئت شخصی قرار داده می‌شوند. ضمن تشکیل و از نوسازی قسم‌های نظامی قواهای مسلح مملکت طبق دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، توجه اساسی هیئت‌های راهبری و فرماندهی ساختارهای قدرتی پیش از همه هدفمندانه به مهیا نمودن شرایط‌های معاصر تعلیمی، زمینه‌های خوب مادی و تکنیکی، خدمتی و معیشی و هم فراغتی هیئت شخصی روانه کرده می‌شوند. این است که طی چند سال اخیر حتی در قرارگاه دوردستترین قسم‌های نظامی، بناهای معموری، شهرک‌های گوناگون حربی و دیگر انشاءات گوناگون یاری رسان از قبیل ستاد، خوابگاه افسران و سربازان، انبار خوراکه و مهمات جنگی، خانه دیداربینی والدین، دروازه و ایوانها برای نگهداری تکنیک‌های حربی و اتومبیلی، میدانچه‌های صف آرایی، شهرچه‌های مجهز تکنیکی، تکتیکی و آتشفشانی، صنفخانه‌های تعلیمی تابستانه و زمستانه، تالار و میدانچه‌های معاصر ورزشی، نقطه‌های تعلیمی صحرایی، قراولخانه و میدان تیار نمودن هیئت قراولها، صحبت جای برای هیئت شخصی، جایهای مخصوصی پوشیده برای جامه‌شویی و خوش کردن لباس و پایافزال، شستن دست و روی، حمامخانه سربازی، گرمخانه و سردخانه ها، دیوارهای مجهز اطراف قسم‌های حربی، موضع‌های مخصوصی پرنده پروری و حوض‌های ماهی پروری مورد بهره برداری هیئت شخصی قرار داده شدند. در دایره وسعت دادن روند سازندگی و بنیادکاری ها و انجام کارهای ساختمانی در دوام این سالها
اکثر بیناهای مأموری کمیسریات‌های حربی نیز با صفت بلند ساخته به استفاده داده شدند. بیناهای کمیسریات‌های حربی با شرایط معاصر ساخته شده. طبق نقشه آنها از اتاق کاری افسران و هیئت شخصی، موضع از معاینه طبی گذرانیدن دعوت شوندگان، اتاق قبول شهروندان، تالار مجلسی، نقطه نوبتدار فوری، سیستم علاقه زمانوی، ویدیو کامیره های مشاهدوی و با دیگر تجهیزات حاضر زمان مجهز گردانیده شدند. علاوه بر این در داخل بیناهای مذکور برای گذرانیدن جمع آمد مدافع حدودی، مشغولیت‌های آمادگی سفربری و برگزاری دیگر چاره‌بینی‌های نظامی تمام شرایط ضروری مهیا گردیده است. از اول سال 2021 بهر استقبال از استقلال دولتی، هیئت‌های راهبری و فرماندهی وزارت مدافع مملکت و خدمتچیان حربی سطح و زینه‌های گوناگون ارتش ملی شعاری را تحت عنوان جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با نیروی تازه، آماده باشی بلند جنگی و انتظام نمونوی استقبال می‌گیریم قبول نمودند. در این زمینه با مقصدی در سطح بلند جشن گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و در دایره سازندگی و بنیادکاری ها، هیئت‌های راهبری و فرماندهی وزارت مدافع مملکت در برابر برگزاری چاره‌بینی‌های گوناگون سیاسی و فرهنگی، اینچنین ساختمان و از نوسازی و بنیادی زیاده از 400 بنا انشاءات اهمیت حربی داشته را به نقشه گرفته، آن را تا روز تجلیل از این صحنه مهم تاریخی مرحله به مرحله مورد بهره برداری قرار دادند. علاوه بر این مسئولین بسیاری از قسم‌های نظامی وزارت مدافع در حدود و داخل جزو تامها گوشه‌های مخصوص را با شنانیدن درختان سایه افکن و میوه دهنده، گل و بوته‌ها و دیگر رستنی‌های آرایشی زیب و زینت بخشیده باغ‌های 30 سالگی استقلالیت را بنیاد نمودند. مسئله تامین خدمتچیان حربی و عضو عائله‌های آنها با منزل استقامتی دائما در پرتو توجه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار داشته، طی چند سال اخیر در حدود ولایت‌ها و پایتخت کشور تنها از وزارت مدافع مملکت زیاده از 600 نفر خدمتچیان حربی و عائله‌های آنها با منزل زیست تامین گردیدند و بنیاد خانه‌های استقامتی یا خود شهرک نظامیان برای افسران و عائله‌های آنها همانا ادامه دارند. این نقطه قابل توجه است که پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن تشریف خویش به قسم‌های نظامی دائما با شرایط فراهم آورده شده جزو تامها از نزدیک آشنایی پیدا نموده، با افسران و سربازان صحبت‌های صمیمی انجام می‌دهند و هنگام هر یک واخوری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای تعلیم و تربیت افسران و سربازان جوان به خصوص نوسکران بلند برداشتن حس افتخار ملی و خود آگاهی و روحاً و جسماً آماده نمودن آنها برای حفظ مرز و بوم اجدادی به مسئولین دخلدار دستور و سپارش‌های مشخص را بیان می‌نمایند. با اطمینان کامل اظهار می‌دارم که افسران و سربازان شجاع قواهای مسلح به سوگند حربی خود صادق مانده، رسالت فرزندی خود را در نزد وطن، ملت و دولت خود جوان مردانه ادا می‌کنند و تمام دانش و تجربه، ملکه و مهارت خود را به خاطر حفظ دستاوردهای استقلالیت دولتی سفربر می‌سازند. عموماً توجه و غمخوری‌های سرور دولت باعث می‌گردد که در سمت مهیا گردیدن شرایط مساعد خدمت و زندگی، منتظم بلند برداشتن سطح کسبیت افسران، آماده باشی جنگی،
آموزش کسبی خدمتچیان حربی، تربیه آنها در روحیه صداقت به وطن و رعایت قطعی انتظام حربی و طلبات آیین‌نامه‌های عمومی قشونی قوه‌های مسلح رشد و نمو یافته، مسئولیت نظامیان کشور وابسته به اجرای بیچون و چرای وظیفه و عهده‌داری‌های خدمتی و در مبارزه بر ضد همه گونه تهدید خطرهای جهانی معاصر باز هم افزون یابد.